اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. امام صادق علیه السلام فرمودند هر که از یاران ما که یکی از برادران دینیش در کاری از او کمک و یاری بخواهد ولی او تا آنجا که میتواند در آن کوشش نکند، به خداوند متعال و رسولش صلی الله علیه و آله و سلم و مؤمنین خیانت کرده است. ابو بصیر میگوید عرض کردم مقصود شما از مؤمنین چه کسانی اند؟ فرمودند از زمان امیرالمؤمنین علیه السلام تا آخر آنان. کتاب شریف اصول کافی، کتاب الایمان و الکفر، ترجمه مصطفوی، جلد 4، صفحه 67. بر طبق حدیث شریف بالا، آیا اگر به کمک خواستنهای مکرر علامه اللهیاری پاسخ ندهیم خائن به خداوند متعال و رسولش صلی الله علیه و آله و سلم و مؤمنین نیستیم؟